به نام خدا. فرشید شیرافکن هستم. قراره براتون زبان C++ رو تدریس کنم. فرض میکنم که شما هیچ زبانی هم بلد نیستین، اما اگر C بلد باشین یادگیری براتون راحت تر میشه. مباحث رو در 9 فصل طبقه بندی کردم. در فصل اول عملگرها رو میگم، انواع داده ها رو میگم، پس میگم چه تایپ هایی ما داریم، چه عملگرهایی داریم، اپراتورها چی هستند و دستور سین و سی اوت رو توضیح میدم براتون. تو فصل دوم دستورات شرطی رو میگم که ایف و سویچه. در فصل سوم دستورات تکرار رو میگم که فور و وایل و دو وایله. در فصل چهارم فانکشن رو میگم که فصل مفصلیه و بعد از اون برنامه نویسی در واقع شروع میشه. در فصل پنجم آرایه ها، در فصل ششم پوینتر یا اشاره‌گر، در فصل هفتم رشته رو میگم. رشته رو بعضیا بعد از آرایه میگن، من بعد از پوینتر گفتم چون تو رشته ها از یک نوع درست کردن رشته استفاده از پوینتر، خواستم منظم‌تر باشه. در فصل هشتم نوع شمارشی، استراکچر و یونیون رو میگم. در انتها فایل رو میگم. اگر سی بلدی اینجا رو برای شما میگم، اگر بلد نیستی همینطور گوش کن. تفاوت بین سی و سی پلاس پلاس در اینه که ما تو سی پرینتف داشتیم، اما اینجا دیگه از اون پرینتف دوست نداریم استفاده کنیم. میتونیم استفاده کنیم اما نمی‌کنیم. میریم سراغ دستوری به اسم سی اوت. کار باش خیلی راحت. اسکنف داشتیم تو سی، میندازیمش دور، خیلی دردسر داشت. از سین استفاده میکنیم. نوعی داده‌ای داشتیم اما توی سی بولیان نداشتیم. دلمون براش تنگ شده بود چون تو زبانی مثل پاسکال که قبل از سی خیلی عادت داشتیم کار کنیم بود، در واقع فالس و ترو داشتیم. حالا اینجا میخوایم دوباره اونو احیا کنیم، بولیان رو آوردن توی سی پلاس پلاس و نوعی داده‌ای دیگه‌ای هم توی سی پلاس پلاس اضافه شد. فانکشن اوورلودینگ داریم توی سی پلاس پلاس، تو سی نداشتیم. یعنی میتونیم چند تا تابع همنام داشته باشیم. تو فانکشن میتونیم به پارامترامون مقدار پیشفرض بدیم، یه امکان خیلی خوبیه تو سی پلاس پلاس. توی استراکچر میتونیم فانکشن تعریف کنیم، چه جالب. علامت کلون کلون میتونیم استفاده کنیم متغیر سراسری و محلی همنام داشته باشیم، یا فانکشن سراسری و فانکشن محلی همنام داشته باشیم. کلمه کلیدی نیم اسپیس داریم که میتونیم اسکوپ های کوچیکی تعریف کنیم و متغیرهای همنام در اسکوپ های مختلف داشته باشیم. نشت حافظه رو اینجا بر موردش صحبت میکنیم که تو سی پلاس پلاس مدیریتش بهتره. و از مهمترین تفاوت‌های سی و سی پلاس پلاس Object Oriented Programming. این بحث Object Oriented Programming رو انشالله در ادامه براتون توی یک مجموعه جدایی تدریس خواهم کرد. در این مجموعه OOP کلاس ها رو میخونیم، ارث‌بری و مطالب مربوط به شی‌گرایی. اما ما تا اینجا تا فصل 9 در خدمتون خواهم بود و فصل OOP که یکی از ویژگی های سی پلاس پلاس رو وقتی میتونی یاد بگیری که به این 9 فصل مسلط شدی. خیلی سریع سراغ OOP نباید رفت. وقتی که Object Oriented Programming رو یاد بگیری اون موقع وارد دنیای واقعی برنامه نویسی خواهی شد. ولی بدون یادگیری این فصل ها نمیتونی و حتما گیر خواهی کرد. پس ما درس رو شروع میکنیم. از پاورپوینتی استفاده نخواهیم کرد. در محیط دیو سی پلاس پلاس کار خواهیم کرد. میتونی در محیط های دیگه هم شما کار بکنی. محیطمون دیو سی پلاس پلاسه و اینم ورژنشه و شما میتونین توی محیط های دیگه کار بکنین مثل کد بلاک، بولنسی، توربو. البته اینا رو همه رو میتونی استفاده کنی. این دیو یک فضای ساده داره و توی دانشگاه ها خیلی رایجه و من بر اساس تجربه احساس کردم که بهتره توی این محیط تدریس بشه. ولی کل داستان یکیه و از محیطی به محیطی دیگه میری خیلی داستانها فرقی نخواهد کرد. ما درسمون پس با مثال شروع خواهیم کرد. برنامه دیو سی پلاس پلاس رو اجرا میکنم. در قسمت فایل، نیو، سورس فایل میرم. میتونم به جاش کنترل N رو بزنم، یک فایلی برای من ایجاد بشه.
برنامه‌مو اینجا می نویسم، علامت شارپ نوشته، بعد اینکلود و بعد داخل علامت کوچکتر بزرگتر آیو استریممو می نویسم. در خط بعدم using name space std و سمیکالونشو میذارم. هر برنامه‌ای که میخوام بنویسم این 2 خط رو می نویسم ابتدای کار، بعد مینم نوشته و بریساشو میذارم. حالا برنامه‌مو باید تو این قسمت بنویسم، یعنی بین این 2 بریس باید برنامه‌مو بنویسم. برنامه‌ای که میخوام بنویسم فقط میخوام یه پیغام چاپ کنم. برای چاپ از دستور سی اوت که بعدش 2 تا کوچیک‌تر میاد باید استفاده کنم. آنچه که میخوام چاپ کنم بین دابل کوتیشن میذارم، مثلا میگم هلو و بعد این برنامه رو میخوام اجرا کنم، ببینم هلو رو برای من چاپ کنه. من یه سلام میخوام به عنوان شروع به شما بدم، سی اوت میکنم هلو. به قسمت کامپایل میرم، میتونم دکمه F9 رو کیبورد بزنم. موقعی که کامپایل میکنی، چون برنامه رو من سیو نکردم، میگه براش یه اسم بذار. من در دایرکتوری که خودم قبلا آماده کردم میخوام برنامه اونجا باشه که الان یکه، میام اسم این فایل رو میذارم T1 تمرین 1 و سیو رو میزنم. این بالا نوشت T1.cpp به معنی اینه که اسم این فایل است و پسوندش هم C++ در واقع. حالا می‌نویسه این پایین که کامپایلم موفقیت آمیز بود. توی 1 ثانیه و خورده من برات این کامپایل رو انجام دادم. کامپایل میتونه ایرادی هم ایجاد بشه دیگه. مثلا من اگه این سمیکالون رو نذارم، الان به من پیغام خطا میده که سمیکالون نذاشتی. ببین سمیکالون پاک کردم، کامپایل رو زدم، گفت اروری داره. من انتظار دارم شما سمیکالون بذاری قبل از این علامت بریس پایانیت. میگیم چشم میذاریم. یا شما مثلا این تی رو اگر ننویسی، این تی رو پاک کنی، یادت رفته باشه تایپ کرده باشی، کامپایل که بکنی بهت میگه ارور، میگه این کلمه COU من نمیشناسم، تعریف نشده است تو این اسکوپ. میگیم بله تی نیاز داره. خلاصه اگه اشتباهی انجام بدی توی اون سینتکس زبان مربوطه، کامپایلرش ارور میده. بعد از کامپایل و اینکه دیگه اروری نداشته باشه و بگی که موفقیت آمیز بود، ران رو انجام میدم. میتونم دکمه F10 هم از رو کیبورد بزنم. ران که میکنیم مینویسه هلو، یعنی همون چیزی که گفته بودیم چاپ کن و برای ما چاپ میکنه. این نوشته ها اگه نخوام ببینم، میتونم بیام یک دستور getch بنویسم که این getch باعث میشه هلو که بزنه منتظر گرفتن یک کاراکتر بمونه دیگه، اون علامت هم نمیبینم. این getch رو اگر من الان اجرا بکنم، ببینین کامپایل که بکنم ارور میده، میگه getch تو این اسکوپ تعریف شده نی، چون باید براش یک هدر فایل بذارم. هدر فایلش هم اینجا تعریف میکنم include canio.h. این canio.h هدر فایل مربوط به getch. الان دیگه دستور getch هم میشناسه. الان میگه موفقیت آمیز کامپایل شد. حالا من رانو میزنم، شما میبینید که هلو زد و دیگه پیغام متن دیگه نمیبینی، یه مقدار بهتره، صفحه سفیدتره، بهتره. اینجا شما میبینید که مثلا اگه بخواین هلو بعدش یه پیغام دیگه بیاد مثل علی، چه کار کنی؟ میتونی توی همون خط دوباره ادامه بدی و مثلا بگی هلو علی و بعد میتونی کامپایل کنی، بعد ران کنی. میتونی یهو اصلا این دکمه ها رو بزنی که F11 معادلشه، کامپایل و ران رو با هم انجام میده و بعد میبینی که نوشت هلو علی و این هلو علی به هم چسبیده. اگر یه دونه فاصله، چند تا فاصله بین اینا باشه بد نیست. پس من میام بین این هلو و علی یه دونه کاراکتر کنترلی میذارم به اسم \t.
بکسلش تی رو که اینجا من قرار بدم باعث میشه بین اینا 4 تا کاراکتر فاصله بیفته، یه تبی بینشون باشه. حالا من اجرا میکنم، میبینی که هلو زد، یه چند تا کاراکتر چند تا اسپیس فاصله انداخت، بعد علیو نوشت. اینی که هرچی هم چاپ میکنه کرسر در انتها هستش. خب پس اگر بکسلش تی بنویسم باعث میشه که 4 کاراکتر یا به اندازه اون تب مربوط به اون سیستم فاصله ایجاد شه. من اگر به جای تی ان بنویسم این باعث میشه که هلو می نویسه، بعد به کمک این کاراکتره کرسر میره اول خط بعد علی نوشته میشه، یعنی در واقع این دوتا زیر هم نوشته میشن. حالا که میبینید هلو نوشته، بکسلش این کنترل رو برده اول خط بعد علیو نوشته. پس این کاراکترهای کنترلی بکسلش ان و بکسلش تی جزء معروف ترین کاراکترهای کنترلی هستند. به جای بکسلش ان میتونین از اند ال نیز استفاده کنی. اند ال هم همین کار بکسلش ان رو انجام میده، هیچ فرقی نداره. هلو می نویسه، اند ال که میبینه میدونه باید بره خط بعد و متن در خط بعد بنویسه ادامه داستان. ما کاراکترهای کنترلی دیگه هم داریم، مثلا بکسلش بی داریم که این بکسلش بی باعث میشه که کرسر رو یه دونه ببره عقب و اگه من الان اجرا بکنم هلو می نویسه، کرسر رو یه دونه میبره عقب روی او میمونه، بعد علیو می نویسه، این علی روی این او میفته و دیگه شما او نمیبینید. به این صورت میشه هلو علی، اما میبینید شما او دیگه نمیبینید چون هلو نوشت بکسلش بی کرسر رو یه دونه برد عقب، علی رو از روی او به بعد نوشت. الان کرسر هم اگه نگاه کنید بعد از آیه، اگر من علی رو ننویسم فقط یه بکسلش بی بنویسم، شما نگاه کن ببین کرسر الان کجاست. الان کرسر زیر اوه. اگه این بکسلش بی نباشه کرسر بعد از او میاد، یعنی هلو می نویسه کرسر بعدشه. پس این بکسلش بی کرسر رو یه خونه میاره عقب‌تر. ما کاراکترهای کنترلی دیگه هم داریم، میتونیم بکسلش آ بذاریم. بکسلش آ که قرار بدیم بوق سیستم رو به صدا در میاره. دیدین که بوق سیستم به صدا در اومد. پس کاراکترهای دیگه هم داریم که حالا در طی تدریس اونا رو خواهیم دید. این کاراکترهایی که خدمتون گفتم جزء معروف ترین هاش هستش. خب میخوام عددی رو از ورودی بگیرم 2 برابرش رو چاپ کنم. این قسمت های ثابت برنامه رو دیگه قرار دادم وقتمون گرفته نشه با تایپ اینا و سعی میکنیم همیشه اینا رو براتون ابتدا قرار داده باشم و دیگه مقدار تو زمان صرفه جویی بشه. من میخوام عدد رو از ورودی بگیرم 2 برابرش رو چاپ کنم، یک متغیری تعریف میکنم به اسم آ از جنس اینتیجر. یعنی عددی که میخوام از ورودی بگیرم یه عدد صحیحه. اینت یعنی عددمون یه عدد صحیحه، میتونه رنجش باشه از منهای 32768، یعنی منهای 32768 میتونید بدی تا مثبت 32767. یعنی عددت میتونه توی این محدوده باشه اگر متغیر ما از جنس اینتیجر باشه و فرض کنیم 2 بایت براش در نظر گرفته میشه تو سیستم. آقا بعضی از سیستما اینتیجر رو 4 بایتی میگیرن. حالا در مورد این موضوعات حالا بیشتر بحث خواهد شد. ما متغیری رو به اسم آ تعریف کردیم. خب با دستور سین که بعدش 2 تا علامت بزرگتر میاد، هر عددی از ورودی وارد کنم در آ ذخیره خواهد شد و بعد با پیغام متناسبی که میخوام بنویسم 2 برابر اون رو چاپ میکنم و این get ch هم که همیشه ته برنامه ها می نویسم تا منتظر گرفتن یک کاراکتر بشه و نتیجه رو من بتونم ببینم با صفحه‌ای که نوشته‌ای اضافه هم نداشته باشه.
من الان اینکه برنامه رو اگه کامپایل بکنم میگه که اسمشو بذار. اسمشو مثلا من میذارم T2 به عنوان مثلا تمرین 2 در نظر میگیرم و بعد اینجا یک دونه از این علامت های کوچیکتر کم گذاشته بودم، درستش کردم. کامپایلش که بکنم میگه که کامپایل موفق بود، توی 2 ثانیه خورده کامپایل کرد. حالا اجراش میکنم. اینجا برنامه که اجرا شد یه صفحه اومده و منتظره، داره چشمک میزنه، منتظر من یه عدد بدم. 5 رو میدم، اینتر میزنم، 10 رو به من میده. هر عددی بدم 2 برابر اونو به من میده. یعنی برنامه کارش اینه. اینجا که 5 رو من دادم، این دستور سین باعث شد که اون 5 رو بذاره توی آ و بعد این سی اوت 2 ضرب در 5 یعنی 10 رو به من نشون داد. اگه یه بار دیگه برنامه رو اجرا بکنی میبینی که الان یه عدد دیگه میدی مثل 62 و بعد که اینتر رو بزنی 2 برابرش یعنی 124 رو به ما میده. پس این آ متغیره، میتونه عددهای مختلفی رو در هر بار اجرا بدیم و بعد 2 برابر اون رو به ما بده. من میتونستم قبل از این سی اینه یه پیغام بذارم، بنویسم سی اوت کن که یه مقداری با پیغام دادن برنامه رو خوش فرم تر میکنم. حالا کامپایل و ران رو با هم می نویسم. میبینی که یه پیغام داد وارد کن آ رو. وقتی برنامه اجرا میشه کاربر متوجه میشه که الان باید یه عددی وارد کنه و 4 رو که میدیم 8 رو به من میده که این 8 هم بد نبود که مثلا قبل از این که من 2 ضرب در آ رو بزنم میتونستم پیغامی هم بدم که این مثلا حاصل خروجی ما هستش. پس این یه برنامه خیلی ساده شد که عددی از ورودی گرفت و 2 برابر اونو چاپ کرد. عدد ما هم یه عدد از جنس اینتیجر بود، عددی صحیح بود. من میخوام حالا در ادامه این برنامه رو طوری تغییر بدم که 2 عدد رو از ورودی بگیره و حاصل جمع اونا رو چاپ بکنه. پس یه برنامه خیلی ساده میخوام بنویسم برای این موضوع. میتونم اون قسمت هایی که لازم دارم کلا یه کپی از این بگیرم، برم توی قسمت نیو و اینو کپی کنم. این قسمت که در واقع میخوام جدید بنویسم و براتون توضیح بدم. 2 متغیر آ و بی رو نیاز دارم. پیغام میدم که وارد کن آ رو یعنی عدد اولو و بعد اونو میگیرم. یه پیغامم میدم که وارد کن بیو و بعد اون متغیرم از ورودی دریافت میکنم. تا اینجا 2 تا عددم رو گرفتم. حالا یه سی اوت میکنم که جمع این 2 تا رو برای من نشون بده. آ به اضافه بیو نشون میده. پس اینجا متغیرامو تعریف کردم آ و بی که از جنس صحیح هستن. پیغامی میدم و متغیری و عددی رو که میگیرم تو آ ذخیره میکنم. پیغامی برای بی میدم، متغیری که کاربر وارد کنه تو بی ذخیره میشه و با دستور سی اوت حاصل جمع اونا اجرا میشه. کامپایل و رانو میزنم که هر دو با هم انجام بده. اسم تمرینم هم میذارم تمرین شماره 3 و اجرا که میکنه میگه وارد کن آ رو، میزنم مثلا 2، وارد کن بی رو میزنم 5، اینتر رو میزنم بعد از هر عدد. حاصل جمعش یعنی 7 رو به من داد. پس 2 عدد رو گرفتم، حاصل جمعش رو به من نشون داد. میخوام در رابطه با انواع داده ها صحبت کنم. یکی از انواع داده ها اینت. وقتی متغیر آ رو از جنس اینت تعریف میکنیم، وقت متغیر آ 4 بایت فضا رو اشغال میکنه. تو بعضی از سیستم هم 2 بایتیه. ما تو این سیستممون 4 بایتیه. برای که متوجه بشی تو سیستم چقدر فضا میگیره، بنویس سایز آف متغیر آ رو به من بده. الان این نشون میده که متغیر آ
چقدریه. من اینو اجرا میکنم به اسم T4 سیوش میکنم، میگه 4 یعنی متغیر آ 4 بایتیه، یعنی اینتیجر. یادت باشه تا آخر دوره هر وقت گفتم متغیرم اینتیجریه یعنی متغیر من 4 بایت فضا اشغال میکنه. حالا رنج 4 بایت یعنی متغیر من وقتی 4 بایتیه برای خودش یه رنجی داره و ما متغیرمون رو باید توی اون رنج قرار بدیم. از منهای 2 میلیارد و خورده هم داره تا مثبت 2 میلیارد میشه در متغیر آ ذخیره کرد. حالا من اگر به این متغیر آ هم مثلا مقدار 2/8 بدم و بعد بگم اونو چاپ کن، میخوام ببینم چه اتفاقی میفته. یعنی بهش مقدار اعشاری بدم و حالا اگه اجرا بکنیم میبینیم فقط 2 چاپ کرد. خب این یعنی که متغیرم باید یه تغییری بکنه، نوعش نمیتونه اعشار رو بپذیره. اعشارش هم مهم نیست چند باشه، شما هر عددی بدین به ما 2 میده، مثلا بده 2/3 بازم به من 2 میده، یعنی اعشار رو نمیبینه. برای که اعشار رو ببینه نو میکنم فلاوت برای داده های اعشاریه. الان عدد اعشاریمو نشون میده 2/3. هر عدد اعشاری باشه اون دیگه نشونش میده. اگر عدد اعشاری بزرگ بود، از رنج فلاوت بالاتر بود، رنج فلاوت هم از 10⁻⁻38 تا 10⁻⁻38. اگر عدد اعشاری از این رنج بالاتر بود، متغیر اعشاری تو دابل بذار. پس دابل هم برای اعشاری های بزرگه. الان فرقی نداره برای 2/3 چه شما فلاوت بنویسی چه دابل، این 2/3 یه عدد اعشاری کوچیکیه که توش جا میشه و به صورت اعشاری چاپ میکنه. فلاوت 4 بایتیه، دابل 8 بایتیه. یعنی اگه شما یک متغیر فلاوت تعریف بکنید به اسم مثلا f و یه متغیر دابل داشته باشی به اسم d، حالا بیای سایز آفاش رو بزنی، بگی مثلا سایز آف متغیر d چقدره و بعد سی اوت کنی سایز آف متغیر f. بعد برای که اینا رو هم کنار هم نزنیم من یه end l هم میذارم. خب اگه برنامه رو اجرا بکنی میبینی که یه 8 زد یه 4. این 8 یعنی سایز متغیر دی 8 یعنی 8 بایتیه. متغیر از جنس دابل 8 بایتیه. بعد رفتم خط بعد و سایز آف متغیر f رو زدم. متغیر f چون از جنس فلاوته اندازه چقدره؟ 4 بایتیه. اینتیجر هم 4 بایتیه. پس دابل و فلاوت اعشاری، اینتیجر صحیح. من به جز اینا میتونم نوعی داشته باشم به اسم چر که متغیرهای کرکتری رو تو این قرار میدم. مثلا متغیری میگیرم به اسم ch و بعد میام حالا میگم که سایز آف این متغیره چقدر میشه. الان اگه اینو اجرا کنیم این 1 میشه، چون متغیر از جنس کرکتر سایزش 1 بایتیه. حالا توی متغیر ch ما میتونیم یک کرکتری مثل کرکتر آ رو قرار بدیم. حالا آ بزرگم میذارم. خب الان شما کرکتر آ رو اگه بذاری اینجا و بعد بگی چاپ کن کرکتر ما رو، این الان به این صورت خروجیشو اگه نگاه کنی کرکتر آ رو چاپ میکنه. یک کرکتری رو تو متغیر ch میذاری و اونو چاپ میکنه.